گشنه و تشنه از خانه برای بیایی که در 6 صبح گزارش ثبت کنی. برای چی بیارن؟ بولانی مزه‌دار، گرمدار، کچالودار، مساله‌دار و مهمتر از همه که با یک دنیا محبت. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین، مثل پسته خندروی باشین. خنده‌کایتان همیشه همونطور زیاد همونطور تا امو چی میگن اینقدر بخندین و لبخند داشته باشین که اصلا غما را فراموش کنین و یک لحظه بالایش فکر نکنین. سلام بهت علیکم. قولتا سوز بخیر. عقوبت بخیر. صحت خوب است؟ زنده است. رونق جور است؟ خدا هم کمت نکنه. خوش هستی؟ خوش باش. تشویش نیست؟ نه. غم نیست؟ دل ما جمع؟ کجا روان هستی؟ میرم دکان. برو بخیر دکان نوقت نشه. برو قربان سرت. خدا من برو کمت با عزت نکنه. باش. امروز آمدیم به یک بخش دیگه از کابل، جایی که بسیار مشهور و مطرح است، نامدار است. همه تان این منطقه را میشناسین. رفیقا گفتن او بدر اصلا ما نمیبینیم، ندیدیم که در این منطقه کابل چه گپ ها است یا در این بخش کابل. ما در دل شهر کابل موقع دارم یا در قلبش بگویم براتون. این قسمتی که ما ایستاده هستم اینجا به نام فواره آب است. فواره آب بگویم کالبازی این طرف یک گپ دیگه جور نشه. ساعت تقریبا 7 بجه باشه، 7 و نیم بجه ما وقتر آمدیم. تصویرکای بسیار خوب داشتیم. به او خاطر میگیم 6 صبح این بخش کابل یا او بخش کابل. اونو قسمت که از سینمای آریانا است. ما با سر سینما گپای دارم. اونو قسمت فواره آب است یا فواره آب که نام خدا فواره که در آیز دیگه گفته و مردم ها فوارهش هم چالان است. کردکی بگویم براتان. این قسمت جاده نادر پشتون میشه که چقدر خوب فرصتی از این تایم. یک سلسله تغییرات آمده که سر گپای خود داشتیم و در صبح وقت گپای ما معمولا با آدمای زحمت کش که میشه با زندگی خاری میکنن با اونمو مرتب است. یک دیدت کسایی دیگه که باز خدای آر جانشان 11 بجه از خواب میخیزن باز چشما را میمالن که چای صبح بیاره. خب خداوند هرچی رضایش باشه و میدانه که کدام بنده چی رقم زندگی کنه و چی رقم زندگی نکنه. و در همین قسمتی که ما استاد هستم شما یک تغییر بسیار کلان لکن میبینین فکر میکنم تازه جور شده باشه. اما منارای مسجدی که سرکه که به طرف چهارراهی ساعت آمه رفته گورت به تازگی جور کردن. همونطور است داخل ریاست جمهوری است. در محوطه ریاست جمهوری است که چقدر مقبول ساخته از این طرف. به هر حال است ما شما بسم الله گفتم میریم به طرف اولین کسی که با اون چه گپایی داره. به یه حالت چی میرن؟ به یه حالت نگاه دستای ما همه تیکه تیکه. والله من فکر میکنم هنوزم خواستی بیاده. چرا چای رقم بشی مال چای صبح نخوردی؟ نه صحیح بغل بگی در گل صبح. نه صحیح نه. سفید شده. لاگه کن تو نبینه. چرا؟ بگوی از گوش و گوسفند کفته جور کده باشه. آشاو پسی گردن تفتاو کنی. میگن ده 1 کیلو کشمش 6 بیل را. والا چی تو کنیم؟ گر مشوق به قلب عاشق خنجر کشد من خود به زندان میروم. اونم رقمی که در اول گزارش گفتم در اینی وقت صبح آدمای زحمت کش میبرند در کاروبار. این کاکا را سعی کنین که نام خدا می کراچی را گرفته از اونمو طرف یک رقم زور زده میامد. چوب پلاستیک پر کرده آورده. یک بغلت
صبح بخیر. صحتت خوبه؟ زنده باشی. جانک جور است. شکر الحمدلله بچه جان. بخیر باشی. خوکت پوره شده؟ شکر. خواب ما سر صبح ملا اذان نماز میخوانیم بلند میشیم ما. باز شب چند بجه خواب میکنی؟ ما شب یا صبح؟ نه شب چند بجه خواب میکنی؟ شب اول شب نماز خوابتن خواندم خواب میکنم بچه جان. خب بیدار نمیباشی؟ نه دیگه خواب آدم مانده باشه خواب میکنه. یک دفعه میرم شهر نو از اینجا دور میخورم میایم قطب بتل اینا. یک دفعه هم از همون جاده دور میخورم و نه چهار عبدالله میمانه نه چهار وزیر مکریام میمانه نه وزیر اکبرخان میمانه. همین کراچی؟ همون کراچی میرم همون تو دور خورده باز میام خانه به همون 40 متره. خب 40 متره باغ علی مردان؟ آله. خب حالی به خاطر چی میری؟ ما قطب بتل جمع میکنم میخرم زندگی را دیگه بس جان غریبی نیست. حالی دیگه چی بار کردی که قدر گران آمود؟ اینه چوبه پلاستیک کارتون قطعه بوتل. حالی ها را مفت دادن پیسه دادی به اون نفر چه رقم؟ قطعه بوتلش خریدم بچه جان پلاستیک چوبه را جمع کردم. خب خودی بوتلش میخری؟ ها. حالی یک چیز میزی پیسه خیلی هست که میتونی؟ نه نیست بچه جان. حالا خب پیسه نمیگم اون را که میتی او را میخری خب هست دیگه. ای خدا مهربانه او خدا روزی را میرسانه بچه. بشک روزی همه را رسانده روزی مرا میرسانه. خیر میبینه قربان سرت یک چیز. اول به غریبا بده بعدم به ما. بشک. امین نامتان پرسان نکردم. نور محمد. کاکا نور محمد یک چیز دیگه را برام بگو. خب یک چیز را من میخوایم برات بگویم باز تو یک چیز دیگه به من بگو. ما که هستیم ما جوانا تا 12 به شب 11 به شب بیدار میمانیم. نفهمیدی چرا؟ بله. به خاطر اینی حالا کلگی فیسبوکی شده. نه حالا کلگی تلفن‌های کلان داره. ما که تلفن کلان هم ندارم بچه جان. چیزام ندارم. خودم از پاریاب و ماجرم. خب حالا فامیل اولادا اوش هستن؟ نه فامیل ما اینجا. خب برو شکر کمی جا. حالا زمین خانه جای جایداد داره نداره؟ هیچ چیز ندارم بچه. داشتم رفت. سوداش کردی؟ نه سودا کردم ما 32 سال ایران بودم. 2 تا زن از ایران آوردم. حالا تو 2 خانم داری؟ زنهای ما یکیش خدا رحمت کنه فوت کرد یکی دیگه ایش هستن. یک بچه دارم شکر اینم زندگی کم و زیاد میچرخه. چند تا اولاد داری؟ 4 تا دختر دارم یک بچه دارم. یک سیاسه را 7-6 نفر من نام کردم. 3000 به کراخانه میدم. کلش نمیگفتی یگان تا زیر بال خودت است؟ بله. کل دی به خرچ و برچ کلش سر خودت؟ بله. عالی بازی از یک کراچی و این چه کنم داشتم میخورم نداشتم خدا مهربانه چی کنم؟ بشکر آفرین. آدم با غیرت. خدای پاک هم میرسونه کم زیاد. آدم با غیرت خواستی. قربانت اینت به حالت نگاه کن. دیدم. به حالت چی میرن به حالت نگاه. دستای ما همه تیکه تیکه. دستایت از بوسیدن است که نان حلال پیدا میکنی. مگم یک چیز دیگه. جوانی در ایران رفته گه؟ بله 32 سال بودم. 32 سال. اگه 32 سال در وطن میبودی چیز جور میشد یا نمیشد؟ هی چه کنم دیگه قسمت بوده نصیب بوده فهمیدی عمل نصیب همین جا بوده بعدنش هم ما 32 سال کم نیست که عمر یک نفره. خیر بود چای صبح خوردی؟ نه نخوردم خدا بزرگ. نه یک چای صبح از طرف نه خیر نه برو باش که اگه نه خدا نه والا ماشه گرفته خدا قبول کنه قربان سرت خدا قبول کنه برو کاکا نور محمد خدا خیرت بده صبح خوش داشته باشی بده قولک تا برو بخیر باشی. اینی هم اولین گپای ما با کاکا نور محمد زحمتکش بود دمی صبح وقت. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ جان شما جور است؟ چقدر روزا ما تو رو می‌بینیم شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ باش که حالا خلگی رو ببینیم دیگه. تو جور هستی؟ تو کجا بودی بچه؟ مدرسه میرم. مدرسه دستای چرا قد داغ است؟ هفته هست. بیشکه. در مدرسه چی یاد گرفتی؟ درس یاد گرفتم. درس یاد گرفتی؟ چی کدام درس؟ الف لام. تان الف لام. آفرین. بیشکه. چند بجه مدرسه میری؟ 8 بجه. 8 بجه میری؟ خب. حال نه میخوایی که بری دیگه؟ خب هنوز 8 بجه نشده. شده. خب. 10 رقم مونده. تشکر. برو بخیر باش. مکتب هم میری؟ گفت مدرسه میریم. ما یادم آمد که یک وقت میخیسیم خواه پر بیادر کتم بیادر خود میرفتیم طرف مسجد یاد بگیریم. بازو وقت چی بود؟ قاعده بغدادی را کلتان خاطره دارین از نه؟ همونطور است. قاعده بغدادی را کل یک دوره خوانده. بازو دوره که ما میبرامدیم خواه پر یک چبلک ما یک رقم بود دیگه رقم بود. خوینی یاد و خاطرات همون وقت. تشکر. برو بخیر باشی.
چای میتونیم داده بیادر اینو میشه. والله من فکر میکنم هنوزم خواستی بیاده. چرا چای رقم بشیم حال چای صبح نخوردی؟ حالا نخوردیم چای صبح نخوردیم میشینیم اینجا چای میخوریم در این موتر کرولا. خب چیکار پس در موتر کرولا؟ ترافیک است. خب آی ما کارمون نمیجاست چند دفعه معرفی هم شده. کار خودت چیه؟ آی ما خانتیک است بکسک جیبی و خود اونو پیاده رو کلایزر و چیزای صحیح. حالا باز کردی نکردی کراچی مالار چی؟ برو قربان سرت شم. گپ نیست. برو بخیر باشی. برو قربانت شم بخیر باشی. خوشحال شدم از دیدنت. گپ کاری هست؟ از ما در خدمت. قربان سرت با عزت باشی. سلام علیکم. صبح بخیر. بخیر. باش که صبح بخیری خو کنیم. میایم خوب هستی صحتمند جان جوره بخیر هستی همون تو روان بودم دیدم دار خوردم پیش قربانتان ان شاء الله خوب هستی سلامت باشیم روان به طرف کار و وظیفه هستیم بله وظیفه ان شاء الله خوب هستی صحتمند جان جور است امی یک چیز دیگه است که امی سو وقت کسی که وظیفه رسمی داره در رسمی میره کسی که شخصی داره در شخصی میره بله همونطوره منتها اونو یک تعداد کسایی که کار و بار آزاد میکنن باز اگر کارشان خوب باشد تا یک 10 بجه یک چشمک خواب پخته میگیرن بله او مردم ها 11 بجه 12 بجه بعدشان 10 بجه اگر رئیس باشند باز بیخین طرفای چاش نان خورده بیخی میرن یک بچه کاکای مسئول مرا یگام وقت میگه برو بیادر تو بیادر اونجا که ناحق بری غیر حاضرت میکنه همونطوره ما که هستیم سر دل خود هستیم دل ما هر چی که شده بله 100% این حال به نظر خودت کدامش خوبش است اون رسمی یا اینی کار آزاد رسمی فایده خود داره حفیظ جان و کار شخصی فایده خود داره کار شخصی هم است که خودت سر خودت دل خودت هستی خودت رئیس خودت هستی یک کار بار داری چون دوج سرمایه تو به خرج انداختی پولت بر تو پول میاره اما وقتی که پول نداشتی باز این زحمات باید در نظر بگیری همه است قربان سرت من با می پرسان کردن همین گپ میخواستم بفهم که خودت کدامش دوست داری اگر نه خاله یک تعداد به کار آزاد جور شده یک تعداد به کار رسمی از اینکه ما انجینیر هستیم مسلک ما انجینری جایی که ما وظیفه اجرا میکنیم همین مسلک خود زیاد دوست داریم دمی وظیفه که اجرا میکنیم دمی خوش هستیم خدا کم قربانتون برو بیادر که غیر حاضر نشی حالا فینگرکی زیاد فینگر برو زود برو کار خیرت حالا سر اما خگاب نشه که 2-3 هزار از ماجت کات شو ها بسیار تشکر سلام خوب هستین سر شما خوب است باش که نمیگم ما برو می باشم پرت خودت بغل ما پرتو نه صحیح بغل بگی در گل است نه صحیح نه سلام دلا ساعتت صبح بخیر ساعتت جان کجا است بخیر هستی نام مقبول دم تو خودت واره خوشخوی شد فهیم ایدرزاده هستم باشنده دی افغانان در ماه رمضان سر کراچی بلندی خوردن که شام افطار کردیم که از یادت نرفته باشه زود تیر شد والا راست میگی حالا ما چشم پت میکنیم چطور هستی جانک جوره همینجا استاد باش که دقیقه ببینیم آه همون چه قضیه تیر شد راست میگی والا بسیار زودتر گذشت خب یک برکت لیس خودم ماه رمضان هم زودتر میگذره خب در کمرام گپ میدونم میریم اکثر کراچی یک بولانی براتون تیار میکنم گل صبح است یا یک پراته بعد از اون با شما گپ میدونیم هستیم قربان سرت باش تو اول یک چیزی را بگویم امی رمضان و عید برات سر جایش است شما کو نشدم حالا راست میگم مگم استم کم سفید شد نگه کن تو نبینه چرا توی کدی فضل خدا برو صحیح که توی کدی چند بجه در کار می ما شاگردام من بچه که اومده برادرم اومده است ما 8 بجه میایم ها خیوا سیستم را جور میکنه سیستم را جور کردن در بریم یک موشما بخیر میشه دیگه برو قربان شم همین نام خوردنی را که میگیری یک رقم دست پای ما میلرزه که میگم بریم زود کدا خود چطور نمیجه ما از شکردره رسیده است بگی نمال ما رسیده میریم یک موجه دیگه باز بچه بگیری نمان از یا رسیده میری یا نه او باز عین گپ تو بگیری نمان یک چیز دیگه داره من میفهمم من او رو دیده ما کده شش ما چی لغت ما تو یک چیز داره نه دیگه او گپاش باشه باز گپا رو ما واد میشینه میدونه صبح بخیر آغاز کردیم بخیر باشی قربان نکرد شکر کمی هر کس کار باره من خوش میشم یکی کار شخصی داره یکی کار رسمی داره اینمی وضعیت که ما شما خبر شویم اینمی ما شما دیگه گزارش هست اینمی ما شما قوت قلب است که ما شما میفهمیم وطندارای ما مصروف هستن برو بیادر که بالاش سر میلنگ کوزر یک پایدل ده دیگه بخیر با اجازهتان بگیر نمان تا مجا رسیده برو بخیر باشی خوش شدم از دیدارت برو بخیر باشی بخیر باشی حالا من نفهمیدم که
برگر خو برگر همین فلافل هیچ حسابش نیافتم. یک جای کوفته گوشت گوسفند است، یک جای کوفته گوشت چی است بچه؟ شطور؟ نه تو بان ما گپ میزنیم اینجا گزارش است تو دمی هر چیز. خب به هر حال یگان گپا میزنه که صبح وقت است محکمه که چی میگن حالا هوایم دیگه شود. فلافل رقم است، مگر این بچه را که من کارش دیدم برای من بسیار جالب بود. گفتم ایران با شما یک جای. صبح بخیر. صحتت خوب است؟ چی کردی لالا تو یکم پشت سر برو پشت سر بریم جانک جورت شکر است. قربان سر یک سلام خاص بر بیننده عزیز و کسایی که در داخل تلویزیون ما رو بیننده هستند. قربان سر سلامت باشی. نسوزه فکر طبیعی داره ان نمیسوزه. جور هستی ان شاء الله. نه اون تا نگفتی شیرازی نیست یک تن از دستفروشای جالی نداشته. شکت است شیراز و دین چی داری بیادر دمی کراچی خلاص چی داری؟ یک فلافل خوشمزه دیگه کچپ چکنی هم ترکاری و کلش در خدمت کلش در خدمت. حالا اینی کوفتگا کار کرد من در جای میبینم این چی است؟ این بیخی یک رقم پکوراکای رمضانی وار است. این از نخود جور میشه. از نخود جور میشه. تن از نخود. نخود از سارد از مساله و نمک. حالی در خانه جور میکنه خود بلد است؟ نه خودم بلد است. خودم جور میکنم میایم از خانه. به شک آدم هر کاره باشه. هر کاره باشه خوبتر است. این جور کردنش در خانه باز آوردنش چه وقت میای چه وقت سیستم سر میشه بخیر. صبحکی بخیر دیگه همین وقت نماز خوانده دیگه با تقریبا 5 بجه 4 بجه رکعت میگیرم از خانه. از خانه بازی میای بخیر. دیگه نان یارو میگیریم بخیر میایم اینجا کراچی یک آواز میکنیم توکل به خدا. باز دیگه یک تکه پیسه میبرم ان شاء الله. شکر. درس میخونی؟ درس خلاص کردیم 2000 دیگه 3 سال انجینر ساختمانی خواندم دیگه بعد از یک ذره مشکلات ها بود نشد. کسایی که با درک از با دانش از وضعیت دیده تصمیم میگیره. آفرین به غیرت که برای یک طرف ماندی فعلا روزگارت هم میچرانی. یا توکل به خدا دیگه تصمیم دارم پس شروع میکنم ان شاء الله دیگه خاص خدا بود شروع. که وضعیت خوب شد باز تا اون وقت آدم بیکار نمونه. مرد دمیست که باید کار کنه. 100%. قربان نکرد. باز در روز یک چیزی که میشه مقدارشان الحمدلله الحمدلله خوب است. خب برو شکر. همین سرنگت خوش باشه کارت جور باشه. قربان باز من هیچ مزه نکنه. نه صبح وقت محاله نمیخوریم جور خستیم در خدا بخیر مقصریم هر از بگوید گوش و گوسفند کفته جور کده باشه یار دو نخواد نمیگه شار جاد مزه میتم اینی هم فلافل چیز چیاده شوش چیزیه سلامتی تانه خوشحال شدم رفتم با امان خدا یک دانه خوردم نوش جان اینجا را دیدین که چی نوشته است سینما آریانا. باز ما که از تو بگویم سینمای آریانا وطنی. این سینما بسیار سینمای مشهور و مطرح و قدیمی و سابقه در پایتخت است. بسیار زیاد مردم ما از این خاطره داره که چندین بار هم برای من اشاره کردن که اما یک تصویرش ببینیم که فقط میکنه. ما خودم هم چند بار رفتیم در گذشته. واقعا سینما رفتن یک حال و هوای میته برادر. همونطور است بچه. رفتی تو دیجا؟ میگه نه رفتیم. مازم سابقا میگم دورانای سابق که فیلمای سابق هندی که بود دو دورانا گفت می آمدیم اون وقتا گفت باز نه چی میگن ماچم از کجا فارغ شده بودیم باز وقت می آمدیم سینما. خب ایران خب میفهمین دیگه مشراسیم. اما در مصاحبه ها که بعضیا بر من یاد میکنن که ما از اون دوره بودیم و ماچم چی رقم فیلم ها بود و اصل گپ است که هر جای هر چیز در زندگی که مشروع باشه قانونی باشه یک آدم رفته باشه اون خاطراتش باقی میمونه در دل آدم گذشت. به هر حال من نمیخوایم زیاد گپ بزنم. یک تا کاکای اما تو بسیار وطنی در اونجا یک شته اگه کمک به خوی باشه بریم. کدام گپک زدی؟ یک اشاره کردیم دیگه توکل به خدا. بیاییم اون رو ببینیم که باز یک وطندار دیگه هم اینجا خوشخوی داریم که از او هم گپایی داشته باشیم. این قسمت منتها یک چیز دیگه است که سینمای آریانا را همه
خود امی جایی که نوشته کردن سینما ایران قبلا دیگر رنگ بود که بازی را تغییر دادن همین چند وقت پیش. خیر خیرت کجا روان هستی بیادر؟ میریم دکان. ما امروز کاکا گپ میزدیم، کاکا مصروف شد، خودت آمدی این خودت هم نشان دادی. مشکل الان هزار حافظ خدا. برو که دکان است. نه وقت چه خدمت میکنم مرد. برو خوشحال باشی. کاکا صبح بخیر. خیر سلام. بشی. جور هستی؟ فضل احسان خدا. خوب یک جایی که گیر کردی. والا چی؟ برای ما یک چوکی بانم همینجا قرار بشه. هزار تا چرا نکو مامانیت خونیست. خب مگم نمیشه کار و وظیفه است. ما مالا چندان کار نیست خو مقصد مجبوریت می. یگان عریضه نوشته میکنید. عریضه یک روز یک داره پر بیست و میشه یک روز نمیشه کار و بر. عریضه نیست دست خود دیگه از روی مجبوریت میگم پیسه یک پیسه نون پیدا شد. یک چیزی شب سابق کار میکردی؟ سابق اینجا یک 10 سال شده نمیشه. تقاعد کردی؟ تقاعد زیاد میشه 14 سال میشه. ملکی بودی نظامی؟ می ملکی. خب کجا کار میکردی؟ 91 تقاعد کردیم. خب کجا کار میکردی؟ مطابق آزادی چاره. شما از اون قلم بدستا هستین دیگه. خدا کمت نکنه. حالا یک چیز دیگه رو بگو. از این سینما چی میفهمی؟ از سینمای آریانا؟ سینما حالا این برنامه سینما آریانا یاد میشه. خود سابق سیت میچرید گریبال زیاد بود، بازار سیاه بسیار رونق داشت، مردم میامد میرفت. بازار سیاهش یکی خود تکت مثال سیر پا مفروختن، مثال 500 مفروختن، باز یک آدم دیگه میامد برد میآورد در 600 700. اما تو بود نه؟ بازار سیاه دیگه 5 سال شده که از زمان کرونا حالا مسعود است. حالا فعلا چیز میزه از سینما نیست، مردم میاین نه خود قمیش ششتی. حالا فعلا مسعود است. از زمان کرونا تا مسعود است. نفرای وظیفه دار است دمیجا می باشه. یا صفایی مفایی میکنن حاضری خود امضا میکنه باز داد. کدام فیلم خوبش در این روزا نیست که ما هم بیایم بریم؟ نه والا خواهید گبش. خودت در وقتا رفته بودیم؟ والا رفتیم کدام خاطره جالب نداری؟ نه والا خاطره جالبش کدام وقت یکون دفعه که برابر میشد میرفتیم دیگه. چی وقتایی بوده برای شما؟ وقتا خوب بود، سهولت بود دیگه بود. بیا خیر باشه. قربان سرت، خوش شدم از دیدنت. خیر باشه. بسیار تشکر. گفتیم باشه کدام فیلم باشه بریم میبینیم ها. به هر حال السلام علیکم. جان تانجو بخیر خیرتی. شعر لهجه‌ای بدخشانی جای ما صحیح؟ اول نامت برام بگو. میرویس نعیمی هستم از ولسوالی جرم ولایت بدخشان. از ولسوالی جرم، از جای شورچای هستی بیادر؟ بله ندادی ما یک شورچای. شما که بیای اینجا باز انشالله شورچای هم پیدا میشه، همه چیز انشالله همه چیز پیدا میشه. بگو همین شعر بخوان برام. یک شعر لهجه‌ای از بدخشان زیبا از شاعر شیرین کلام و خوش صدای ما انیس تاجیک است که میگه آشاو پسی گردن تفتاو کنی. جان یک دفعه دیگه تکرار کن. آشاو پسی گردن تفتاو کنی. آشاو پسی گردن تفتاو کنی. آشاو همو به حساب درو که میکنن یا گندم است یا علف است، همو درزه که میمانن یک اونمو رو آشاو میگن پیش از اینکه بسته بکنن. برو این اگه سر جزئیاتش نمیریم ما تو باز بینندای ما بگوین که چی گفتیم. میفهمن کسایی که از بدخشان هستن میفهمن که چی میگیم. آشاو پس گردن تفتاو کنی، اینجا دل غم شکسته را آو کنی. پرچال کنی دلم بداس نگهت، زان پس به زمین کشیده آشاو کنی. پرچال کنی دلم بداس نگهت، بداس نگهت، زان پس به زمین کشیده اینیش بسیار خطرناک نبود؟ آشاو کنی. اما هیچ خطرناک است. همین خطرناک است. قربان باز چقدر خوب میگی، خود چقدر خوب دکلمه میگی. کسایی که خب ما یکی از کسایی هستیم که به شعر و شاعری بسیار علاقمند هستیم و خصوصا شعر انیس تاجیک همیشه اکثرا شعرشان لهجه‌ای بوده. قربان خدا. لهجه خودشان گفتن. بله. لهجه بدخشی. بله. کسایی که بدخشانی هستن میفهمن. کسایی که اگر
بدخشان نباشن یک ذره هضم از شیرا باز مشکل است. مثلا آشا و پرچال و نمود نوع دراوی را میگن که دراوگر بسیار به شدت همون میدره. داس نگهت داس نگهت یا در از میگه پا بگذار گمش که باز کدام طرف دیگه میرم ما البته خودت نمیشه. خوشحال شدم. سلام مرحبا بدخشانیا برسان. ما تمام لهجه ها و شیرین زبانی های تمام ولایت های ما را دوست دارم. با عزت قربانش. به امان خدا. میمان ما میشی؟ قربانش قربان سر بخیر. آدم تو کجاستی؟ میگن ده 1 کیلو کشمش بیادر 3 بیل روا میپرتی. مصروف زیاد هستی بیادر بگید نگفتم آخه دوست داریم خدا شاید از خواهی امیدی بیادر همین دوستی یک طرفه می باشه. نه والا بسیار در این شرایط در این وقت بسیار علاقمندا بسیار دوستا در تهران میشه میبینید بسیار به احترامت استاد میشه. باید باشی. والا کم آمد پیشتمیال. نه خب نام تا یادم رفته. نامم صدام است. صدام جان خوشخویی. صدام میگن ده 1 کیلو کشمش 6 بیل روا. والا چطور کنیم خوب هستی دیگه لالا. والا میبینم اما تو هر دوستا رفیقا تیر میشه 1 ساعت به احترام خودت استاد میشه. امیدی ما خود دوست داریم. اما تو صمیمانه دوستانه بیخی. نه شما نباشین به خدا که تیمایی که کمره ما هم بدر تو. نه خدا نکنه خدا کمت نکنه بیادر. هر نفر کی سوسو میگرده و ما بسیار زیاد. میگم با خدا نور چشم واسه ما دوست داریم. ولی نمیال 1 ساعت دیدم که بسیار مردم به احترام استاد چی کردی؟ اولی را ما بگو که چی کردی گمش با زندگی چی کردی؟ مرا خوش رایی کو باد. زندگی استیر میشه. فقط می شب روز استیر میشه. دمی کار بار مصروف هستیم دیگه چیز نکردیم. چی کردی پیسه یگان بلند منزل یگان؟ والا از این چیز بلند منزل نمیشه لالای. نه این 18 سال میشه. شکر از زندگی خود راضی هستیم شکر خدا روزگار میچله همیشه و روز ما تیر میشه این همی شکر است. خدا کمم. فهمیدی؟ سلام جان ما بسیار زیاد خوشحال ساختی در کارت برکت. سو برات پرتم که ما اونجا می آوردم برات بازیدم که علاقمندا دوستا زیاد بود مگه تو مزاحمت نشم یکم مگه نه و گپا نیست اما تو یک چی میگن آقا چه یک کشمشه چی میگن خاندانی پرتو کم تصویرشان ببینم 18 19 سال است که نمیجا کارم از کراچی است همین کشمشه و چی هست این تو دم یک کلمه خلاصش بود کشمشه فقط افمیوه سیخو فقط این کشمش از غولنگ است چهارمغز است بادام است زمان سابق دیگه افمیوه میگفتن رواج بود حال خوب حال نیست قدر نمیکنن حال دیگه ذره غلطی شد غلطی زیاد شده زیاد شده غلطی کم قصه 1 کیلو کشمش 6 بیل را شوخی کردم یگان جای میکنن نه راست میگی این حالا باز کار شما را منو مردم ها خراب میکنن والا شکر خدا ما مشتریان بخورین نمیاد لالا مینا چقدر وقت است مشتریم از پرسانش کو او خیلی تعویض کدام مواد دیگه کدام از غلطی این جای گازدار کرده این صد چند بالاست خدا والا میشه از این جای گازدار کرده که میخورن که والا صد چند بالا اینم یک سر سوزن کدام مواد تقلبی نداره یکی بر از لالا میندازم که یک دفعه نه نمیشه در پس نه ایت پیش من اینو میگم در پس کده در پا به روز تمام روزی نمیجوری که آشتکانه میگی والا یک دفعه خواست درست راست میگی در پیش الله عزت بده دوست داریم والا بیادر فهمیدی ما به احترام تا اونجا می آمدم فهمیدی دیدم که یک کمک مصروفیت زیاد بوده با عزت باشی همین یک کشف کنیم ما شما هستیم باش که اینمی لالا ویزیون خوب است قلندری ما را آرام آرام استاد تیرا خوب است فامیل بزرگ کلاگی خوبه طرفای شما خیر بخیر باشی صبح بخیر آغاز کردی بخیر باشی لالا بان سر چه دیگه زندگی است ات رقم تو چی کنیم زندگی است که کدام مشکل باشه کدام تشویش دنیا است دیگه لالا فیس تیر میشه اگه خوبی هم کنی تیر میشه اگه بدی هم کنی تیر میشه ای امی گپ مرا ما همیشه چی میگم این دنیا که قدر زود میگذره عمر کوتاه است ما شما چرا خفه باشیم ما شما چرا یکی دیگه ما رگان چیز بس با محبت زندگی کنیم نه دنیا است لالا چقدر خوبه نام که چیز نام میرویس است میرویس جان گل حالا میل کجا روان بودی حالا دیگه اینجا کراچی و کشمش دارم خود تدیدم آمدم پشتگاه قربان سر بخیر باشی خوشم آمدم استایل تمت کردکی و وطنی ما خو یک ذره یک مجبور که سوسو میگردم باز نمیشه نه زیاد تو خود اگه باید کرد
گزارشگر هستی نه. یکم لوکس باشی خوبیش نه باشی آدم ما تو یک چیز نبود. یعنی من خوش دارم پیرم تو به خاطر که آزاد می باشم. ولی که از او بازگشتن زیاد نمیشه. نه واقعیت الله قربان چور خستی بسیار خوش شدم از دیدن. چی بیارم برات کامرا دمی خدمتت است. چی بگفتن؟ یک شیره که ماست که میگیم خود ما بگو کمی صبح و وقت. گر قانون عشق ما شکن یار من خود ز جهان میروم گر قانون عشق ما شکن یار من خود ز جهان میروم گر معشوق به قلب عاشق خنجر کشد من خود به زندان میروم لال حفیظ چیز امر خدمت برو که دلای ما پر است. جور هستی؟ آرام بخیر هستی؟ قربان سرت. اینال اینی چوکی کی از کی است میفهمی؟ ها؟ این فواره عوض که چقدر خوشایند نمو تو خوش آدم یک رقم فواره کنه رئیس. اینی چوکی سرخ است. چوکی عکاس ماست. یگان تا میایج عکاس است عکس میگیرد عکسکای فیسبوکی و اینستاگرامی. در پالی از اینکه یک سلسله تغییرات برای تصویر میبینین فواره او در گذشته ها اگر یک ذره یک کم مزه بود فواره او بعدها ساختن رنگ کردن جور کردن پاک کردن کتارایش تبدیل کردن چهار طرفش یک رقم سنگ فرش کردن بسیار مقبول شد بسیار یک تفریحگاه جور شده دیگه بعضی کسا میان اینجا سادهشون تیر میشه چند مقیق یک شمالک او یک هم درویشان میدن یک چاق تکس هم میگیرن میرن لالا یک آس مانو است تو بیا نه برای ما بگو چی گپ است صد خوبه بیادر خیرتی سلام شما خوب هستی سلام رویستان گفتی هم رفیقال بیر بارک دم فواره او زیاد شده روز چند خط عکس مردم میکنی والا از نسبت به پیش وقتا که از فعلا جاش شدن شلوغش چون یک زیبایی داره او داره مردم میای یکی فضا بسیار سرد است دیگه مردم میای به خاطر میای و عکس هم میگیره دیگه زیباییش هم است خاطر اینا خدا کم نکنه یعنی بسیار زیاد خوبه بسیار خوب است بیادر ساعت که تام تیر است والا ساعت ما تیر شکر است روز چند خط عکس میکنی تخمینی روزی که نفر رو به مردم 500 400 300 تا میگیریم کتی چند میگی کتی باز 5 حساب میکنیم برو خدا زیاد بخیر باش بیادر چیز کار است برای عزت باش سرفراز باش بخیر باشی فرصت ما هم تمام است ها ما باید خداحافظی بکنم باش که کتمی کاکا یک جای خداحافظی بکنیم اخ چطور است همی او یک رقم پشت گردن ما خود یخ میخوره یه خال میگم بینمازه چی میگی تو؟ نه نگو پاک است اونجا سیستم از زیر زمین میاد چه رقم است؟ نه 10 روز 15 روز میمانه بعد هر روز تبدیلش کنه نه پروا نداره مشکل نداره بینماز خب برای این بازی شما بگوید که است دیگه وقت ما تمام است این بود گزارش شما در 6 صبح فواره آب یا فواره آب اونجا وزارت مالی هست میگم در افغانستان بان تصویرها رو ببینین و نام خدا ازدهامی که در اینجاست شاید در جای کابل نباشه کمی کاستی رو بزرگواریتان ببخشین تا فردا و یک بخش دیگه از کابل یا یکی از ولایات خداوند یار و نگهدار همه ما باشه